بالقرآن نحيا. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. إخوتي يا من حفظتم نص دستور السماء، رتلوه واحفظوه تسعدوا يا أوفياء. رتلوه في قيام الليل دوما بالصفا، واجعلوه ديدن القلب ومفتاح الوفاء. بالقرآن نحيا، بالقرآن نحيا، بالقرآن. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اما بعد، عرض سلام دارم محضر شما برادر و خواهر گرامی که همین لحظه به برنامه اعجاز علمی در قرآن کریم و سنت نبوی پیوستید و بیننده و شنونده این برنامه هستید. از الله متعال می طلبم لحظاتی را که با هم دیگر در این برنامه هستیم، این لحظات را مثمر ثمر بگرداند و برای رضای خویش مورد قبول قرار بدهد. گرامیان حاضر، موضوعی را که در این سلسله برنامه جدید از برنامه‌های اعجاز علمی برای شما گرامیان به ادامه حلقات قبل در نظر گرفته‌ام، پیرامون اعجازات پروردگار متعال در آفرینش و به خصوص آفرینش زمین و پدیده‌های متعلق به زمین، مربوط می شود به آیه کریمه 18 از سوره مبارکه حج که الله رب العالمین در این آیه کریمه به سجده خورشید و ماه و ستارگان و سجده درختان برای خود اشاره می کند و می پردازد. الله عزوجل در این آیه کریمه می فرماید که الم تر ان الله یسجد له من فی السماوات و من فی الارض و الشمس و القمر و النجوم و الجبال و الشجر و الدواب و کثیر من الناس و کثیر حق علیه العذاب و من یهن الله فما له من مکرم ان الله یفعل ما یشاء. ترجمه آیه کریمه این هست که خدای عزوجل می فرماید آیا نگاه نکرده ای و تفکر نکرده ای به این حقیقت که برای الله فقط اختصاصاً سجده می کنند همه ذوی العقول و هوشمندانی که در آسمان ها و در زمینند و به علاوه سجده می کنند برای او خورشید و ماه و ستارگان و کوهها و درختان و خزندگان و دوندگان روی زمین و بسیاری از مردم و انسانها و بسیاری دیگر از انسانها بر اونها عذاب لازم و ثابت گردیده است. و هر که را که الله عزوجل خوار بگرداند و بی مقدار بسازد، هیچ گرامی دارنده برای او نیست. الله عزوجل اراده خود را محقق می گرداند. طوری که در این آیه کریمه من شما ملاحظه می کنیم عزیزان، آیه کریمه به حقیقت بسیار عظیم می پردازد که حقیقت سجده برای رب العالمین توسط پدیده های مختلف
در زمین و در آسمان هاست. خب نگاه دینی من و شما، نگاه قرآنی من و شما به حقایق آفرینش و نظام آفرینش و پدیده های کائنات این هست که تمام هستی هوشمند هستند، با شعور هستند و با هوشمندی و شعور با آن گونه و با آن نحوهی که الله عزوجل خواسته است برای او عبادت و نیایش می کنند، تسبیح او را می گویند و برای او سجده می کنند. این باور و این تفکر باور ایمانی من و شماست، باوری که البته در عصر رسالت وقتی همچو باور تلقین می شد به انسانها، مؤمنانی که ایمان آورده بودند بر ایمان اونها می افزود، ولی کفاری که مسیر کفر را اینها برگزیده بودند اینها بیشتر بر باطل و بر دلالت و بر گمراهی خود می افزودند. با این نحوه نگاه و نگرش انکارآلود که آیا امکان دارد درخت برای الله سجده بکند؟ ما که نمی بینیم. آیا امکان دارد خورشید برای الله سجده بکند؟ چگونه ممکن است؟ آیا امکان دارد ستارگان و سیارگان برای او سجده بکنند؟ چگونه ممکن است؟ و همینطور پدیده های دیگر. و این انکار همراه می گردید با استهزا و تمسخر به دین و به اندیشه های دینی. اما زمان همچنان گذشت و گذشت و گذشت و بشر به بالندگی های علمی و فکری و گسترش در پهنای باند اندیشه و دانش به این فرازها دست پیدا کرد و تحولات علمی در جهان رو به جلو آمد و افقهای جدیدی را فراروی نگاه و نگرش انسان باز کرد و نگاه انسان را نسبت به خود و نسبت به پیرامون او و نسبت به کائنات و عالم بالای سر من و شما هم نگاه انسان را دیگرگونه ساخت و این نگاه را گسترش داد و توسعه داد و ظرفیت‌های علم و ظرفیت‌های اندیشه انکشاف پیدا کرد. و امروز ما به آنجا رسیده ایم که حقایقی که مربوط قرآن من و شماست و دیروز بشر نسبت به اینها ابداً و ابداً ظرفیت فکری او این حقایق را بر نمیتابید و نمیتوانست فرا بگیرد، امروز بشر کم کمک از طفولیت فکری خود آمده است به مرحله که برسد به درک آیات از قرآن حکیم. بحثی که جلو روی من در همین راستا قرار دارد عزیزان، عنوانش این هست که النباتات تفکر و تعقل. گیاهان و نباتات فکر می کنند و تعقل می کنند، می اندیشند، صاحب شعورند و صاحب هوش و صاحب یک حسند، حس از آگاهی و حس از حضور و حرکت یک موجود با شعور و حرکت یک موجود با احساس. پژوهشی که مورد استناد بنده قرار دارد در این مبحث، یک پژوهش مربوط به یک مرکز علمی در کشور آلمان هست. یک محقق آلمانی
با تیمی که او را در این راستا دنبال میکنند و همراهی میکنند به اینجا رسیدند که نباتات و گیاهان دارای دماغ یا مغز هستند و قادر به تفکر هستند و قادر به اتخاذ تصمیم هم هستند و مجموعه از اعصاب ادراکی را دارند و مجموعه از پیام‌های برقی یا الکتریکی را اینها میتوانند از دماغ یا مغز خود صادر بکنند و به اجزای وجود خود این پیام‌های الکتریکی عصبی را بفرستند و دستورهای بدن و اجراعات از این طریق و از این مرکز فرماندهی انجام بگیرد. سبحان الله. یه حقیقت بر روی میز دانشمندان است عزیزان. در آجندای علمی دانشمندان جهان است که نباتات و درختان صاحب تفکرند، صاحب شعورند و صاحب احساسند، اما از نوع خود و با ویژگی‌های خود و با ممیزات خود و نه ضرورتاً مانند تفکر انسان و شعور انسان و احساس انسان که از نوع دیگر است و از سنخ دیگر است و از گروه دیگر است و با نوعیت دیگری. البته آیات بسیار زیادی ما داریم در قرآن کریم که اینها سخن میگن از پدیده‌های عجیب و غریب که برای عقل مادی به سادگی باور کردنی نیست. سخن میگن مثلا از سخن گفتن مورچگان. مورچه ها با همدیگر صحبت میکنند، با همدیگر سخن میگن. سخن میگن آیات از سجده پدیده ها برای رب العالمین و تسبیح او و سخن میگن از همچو حقایقی که عقل مادی ساذج یا ساده بشری سادگی نمیتواند همچو حقایقی را بپذیرد و تحلیل و تجزیه بکند. و در گذشته البته ملحدین و کسانی که با اندیشه‌های دینی در ستیزند اینها همین بخش از آیات قرآن کریم را وسیله تشکیک در حقانیت قرآن قرار میدادند تا شک بپراکنند و شک بپاشند و گرد تیره از ابهام و از تردید را بریزند بر روی لایه های شعور انسان های دیگر، در اینکه قرآن وقتی از همچو مسائل سخن میگه قرآن یک کتاب العیاذ بالله کتاب خرافی است، همه خرافات است و همه موهومات است العیاذ بالله. بنابراین قابل پذیرش نیست. و مشرکین عصر رسالت وقتی همچو آیات پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به اونها تلاوت میکردند، اینها میگفتند که خب واضحه که قرآن کتاب خدا نیست. اگر کتاب خدا میبود این چی گپیه که میگه محمد صلی الله علیه وسلم که درخت برای الله سجده میکنه. بله محمد این سخنان ده از کتب پیشینیان گرفته و با خرافات زمان خود اینا رو گرد کرده و تحویل ما میده. و قرآن در نهایت تولید اساطیر هست و داستانهایی که موجوده در کتب پیشینیان به اضافه یک سلسله مسائل دیگر. این را مشرکین العیاذ بالله به پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم میگفتن و مشرکین و ملحدین بعد از اونا هم انمی آیات دستاویز شک پراکنی بر فضای ذهن انسانهای دیگر می ساختند
لکن الله عزوجل که حقانیت کتاب خود را و حفظ کتاب خود را برای ابد تضمین نموده است، این گونه نبوده و نیست که کتاب خود را عرضه قرار بدهد برای تشکیک و برای ایجاد توهمات دامنه‌دار در انسانها بدون اینکه وسایل و ابزارهای مناسب در طول زمان برای اکتشاف معجزات قرآن فراهم نکرده باشد. وسایلی که اینها برهانهای روشن بر صداقت و راستین بودن این کتاب هستند و همچنان بر صدق رسالت اسلام و رسالت نبی اکرم صلی الله علیه و سلم. و از این جهت هر روزی که می‌گذرد حقیقت علمی جدیدی به صحنه می آید که 100% با قرآنی که 14 قرن قبل نازل شده است انطباق دارد، تطابق دارد. و از جمله این حقیقت علمی که امروز در این مبحث من و شما عنوان درس من و شماست که نباتات دارای شعورن، دارای احساسن، دارای دماغ یا مغزن، میتوانند تفکر بکنن و ما ایران باید بیافزاییم که نباتات قدرت تسبیح گفتن خالق خود را دارند، برای او تسبیح میگویند، برای او سجده میکنند. بنابراین در یک کلام نباتات موجودات کودن و موجودات جاهل و موجودات احمق نیستند و دارای ذکاوت و هوشمندی می باشند و از هوش بالای هم برخوردارند. وقفه داریم با هم دیگر در این بخش از برنامه و برخواهیم گشت. بسم الله الرحمن الرحیم و بهی نستعین. عرض سلام مجدد دارم محضر شما عزیزان حاضر در برنامه اعجاز علمی. با دومین قسمت از این برنامه یا نیمه دوم برنامه حاضر در محضر شما عزیزان قرار دارم. موضوع درس من و شما سخن گفتن یا شعور و احساس داشتن موجودات دیگری در پهنای آفرینش هست که با انسان متفاوتن و یا نباتن یا حیوانن یا جماداتن و به خصوص بحث حاضر من شما در مورد شعور و احساس داشتن نباتات یا گیاهان و درختان است. علما و اندیشمندان غرب، محققان علمی در ترکیب جذر یا ریشه نبات ذرت یعنی جواری آمدن تحقیق کردن در کشور آلمان
و تحقیقات دامنه‌دار هم کردند. سالها مطالعات اینها طول کشید و ادامه یافت و نهایتاً در ریشه گیاه ذرت آن چیزی را کشف کردند که میتونیم او را توصیف کنیم به دماغ یا مغز. و بعد از آن که در طول قرنها این تفکر حاکم بود که نباتات کائناتی هستند، موجوداتی هستند غبی یا کودن، هیچ چیزی نمیفهمند و هیچ احساسی ندارند، دانشمندان عصر حاضر آرام آرام این ذهنیت کلیشه مربوط به عصرهای عقب ماندگی فکری بشر، این ذهنیت کلیشه را آرام آرام دور می اندازند و با این ذهنیت فاصله می گیرند و میرند به طرف یک ذهنیت جدید که این حس و یا این درک پیدا بکنند که نباتات دارای تفکرند، دارای شعورند و مراکز تحکم یا فرماندهی در داخل وجود اینها هست که بر اعضای وجود اینها فرمان میده و اعضای وجود اینها را به سمت و سوی اهداف اینها رهبری و هدایت میکنه و این مراکز تحکم و فرماندهی دقیقاً در مرکز جذور یا ریشه های نباتات یا درختان در این مرکز وجود داره. این نکته اول. و نکته بسیار مهمتر بعدی این که همین ریشه های گیاهان و ریشه های درختان اینها بر روش عمل میکنند که مشابه سیستم عصبی حیوانی می باشد. مشابه سیستم عصبی حیوانات و یا موجودات زنده متحرک مانند انسان و حیوان هست. و نکته سوم این که بیانات یا داده ها و اطلاعات را همین ریشه ها از طریق پیام های الکتریکی عصبی اینها صادر میکنند به اعضای وجود خود و بین ریشه گیاه و بین ساق گیاه و بین برگ گیاه و بین تنه درخت و بین شاخه های درخت و بین برگ های درخت تا دوردستترین برگ و بین ریشه درخت یک رابطه پیام و رابطه عصبی و رابطه هوشی مستقیم وجود دارد که از ریشه فرمانها صادر می شود به تنه و به ساقه و به شاخه و به برگ و به ثمر و به همه اجزای وجود یک درخت و یک گیاه. تا همین مدت‌های بسیار نزدیک دانشمندان احتمال این که نباتات اینها سیستم عصبی داشته باشند، سیستم هوشی داشته باشند، سیستم احساسی داشته باشند یا نوعی از مغز و سیستم فرماندهی مرکزی را در وجود خود داشته باشند، این را کاملا بعید میپنداشتند. ولی در نتایج پژوهش ها و تحقیقات جدید که به دست آمده است این تفکر را عوض کرده و تفکر جدید همکنون جایگزین تفکر کلاسیک یا تفکر قدیم که مربوط می شود به عصر اغریقی یا عصر یونانی شده است و باورها و نحوه تفکر عصر یونانی را کاملا وارونه کرده است. تفکری که می گفت که این نباتات غبیه، نباتات موجوداتی هستند کودن و اینها کائنات یا موجودات اولیه هستند، مرحله هستند بین جماد و بین حیوان، از شعور برخوردار نیستند، دارای احساس نیستند و چیزی را نمیفهمند و واکنش هم نسبت به حوادث پیرامون خود و یا داخل وجود خود اینا از خود نشان نمیدن. تا حالا هم تفکر کلیشه و کلاسیک در نزد اکثریت بشر نسبت به این قضیه حاکم است. چرا حاکم است؟ به دلیل اینکه بشر
از همراهی و همپایی با کاروان علم و با رهاوردها و دستاوردهای جدید علم، از همپایی با این مسیر و با این قافله در حقیقت برخوردار نیست در همه سطوح. این اطلاعات و این معلومات شاید برای شما و برای من هم برای اولین بار باشه که همچون اطلاعات به دست من و شما میرسه از مسیر علم، جدای این که ما از مسیر قرآن نه تنها همچون اطلاعات را از گذشته داریم، بلکه همچون باورهای هم داشتیم و داریم و اینها جز ایمانیات من و شماست. البته بارقه ها یا درخشش های اولیه این که بشر بره به سمت این که تعمیم بده حیات را به غیر انسان و حیوان، به بحث نباتات و اشجار و درختان، جرقه های 200 سال قبل آغاز شده است. علمای علم احیا یا علم الحیات یا علمای فیزیولوژی حیات، اینها 200 سال قبل این را درک کردند که نباتات دارای حیات جنسی هستند، نر و مادگی دارند و اینها با همدیگر مقاربت میکنند و با همدیگر جفتگیری میکنند و تقارن جنسی دارند. حقیقتی که این تقارن جنسی هم در قرآن کریم از قبل آمده بود و برای قرآن حل شده بود، لکن بشر 1200 سال بعد از قرآن به این مسئله 200 سال قبل رسید و علما و دانشمندان در محیط‌های علم وقتی در حدود چند دهه قبل به این کشف تازه رسیدند که نباتات موجودات زنده هستند که توانمندی های بیشتر از سطح تصور ما قبل دارند، اینها با یک روحیه جدید و یک تکان جدید روبرو شدند و در حقیقت یک نوع انقلاب عظیمی در سطح بینش و نگرش اونها در عرصه نباتات به وجود آمد و امروز به اینجا رسیدند که میگن واضح و اعتراف میکنند و اثبات هم میکنند که نباتات جهاز یا سیستم عصبی دارند. سیستم عصبی نباتات فعلا یک امر اعتراف شده، یک حقیقت علمی است، یک فرضیه نیست عزیزان، یک نظریه نیست، یک تئوری نیست که در مرحله تئوری های اولیه ما قرار داشته باشیم که هنوز از محک آزمون بیرون نیامده باشد، بلکه از همه محک ها و فیلترها گذشته است و امروز حلقات علم و فیزیولوژی حیات باور راسخ دارند که نباتات دارای حیات حسی، حرکتی، هوشی، شعوری، احساسی هستند و از سیستم عصبی برخوردارند. مجموعه از پژوهشگران و محققان دو پوانتون یا دو دانشگاه در بن و دانشگاه در فلورانس، مجموعه تیمی پرتوان و نیرومند از محققان متخصص در عرصه علوم نباتات، اینها تحقیقات دامنه‌دار در این عرصه برای انداختن و به اکتشاف جدیدی که تازه ها دست پیدا کردن اینه که ما در سیستم وجودی نباتات چیزهایی را کشف کرده ایم که میتونیم بگیم که در ترکیب جذر یا ریشه نبات نوع دماغ یا مغز وجود داره و از جمله در نبات و یا گیاه ذرت و یا جواری. محققی که در این راستا است اسم از او است فرانتیسک پالوسکا از پوانتون یا دانشگاه بون در شهر در کشور آلمان. در رأس تیمی قرار داره که در این راستا تحقیقات علمی خود را کردند
و این تحقیقات را به نتیجه رساندند و ارائه کردند به جهان. و اینها کشف کردند که در جذور یا ریشه های نباتات فعالیت های الکتریکی برقی وجود دارد و همچنان کشف کردند که ترکیب بیولوژی سلول های زنده شبیه به ترکیب دماغ حیوانی یا مغز حیوانی در ریشه های نباتات وجود دارد و اینها حقایق مسلم است. بنابراین با این کشف ما تازه بشر غیر دینی یا غیر اسلامی یا بشر غیر مسلمان ما در موقعیت میتونیم تصور کنیم که اینا کم کمک رسیدن که خود را برسانند با آیه کریمه که در صدر سخن تلاوت شد، آیه کریمه 18 از سوره مبارکه سجده، که نباتات عقل دارند، از نوع عقلانیت خود هوش دارند، شعور دارند از نوع شعور و احساس خود و با این شعور و ادراک بالایی که شبیه مغز است دیگه این تصور که اینا سجده برای رب العالمین میکنند از نوع سجده‌ای که میتوانند و یا میکنند و خدا عزوجل اونها را به اون آماده کرده است، اینها یک امر و یک فرضیه غیر منطقی و عقلانی و علمی نیست، بلکه نه تنها که عقلی و منطقی است بلکه علمی هم هست و حقیقت مشاهده شده و حقیقت اثبات شده در لابراتوار و در لابراتوار فیزیولوژی و بیولوژی و حقیقت است که از عینک اکادمیک و از عینک علمی میتوان به آن نگریست و اعتراف کرد که ان الله یسجد له من فی السماوات والارض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب و کثیر من الناس. حقیقت است که امروز در لوحه ها و جلوه های علم امروز درخشش یافته است. سبحان الله به عظمت کلام او و سبحان الله به این معجزه درخشان قرآن کریم. عزیزان گرامی، در این راستا البته بحث ما و شما به پایان نرسیده است، لکن وقت ما اشاره کردن دوستان به پایان رسیده در این جلسه. بنابراین برای بازگشایی همین مطلب و بیان نظریات علما، بیان بیشتر این حقایق از زبان دانشمندان علوم جدید و متخصصان علوم جدید، باز هم با شما عزیزان خواهیم بود در برنامه بعد و جلسه بعد که همین موضوع را انشاءالله با هم دیگر ادامه بدهیم. پس این موضوع را تا اینجا داشته باشید و که با هم دیگر باز در بحث دیگر و حلقه دیگر انشاءالله این را دنبال خواهیم کرد. التماس دعای خیر دارم از همه عزیزان حاضر و شما را به حضرت حق می سپارم تا وقتی دیگر و درس و برنامه و حلقه دیگر از سلسله حلقات اعجاز علمی در قرآن کریم و سنت نبوی. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین و الحمد لله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بالقرآن نحيا سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. إخوتي يا من حفظتم نص دستور السماء، رتلوه واحفظوه تسعدوا يا أوفياء، رتلوه في قيام الليل دوما بالصفاء، واجعلوه ديدن القلب ومفتاح الوفاء. بالقرآن نحيا، بالقرآن نحيا، بالقرآن